سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال آشپز شو خوش اومدید. امروز میخوام در ارتباط با لیموهای خشک شده یا همونهایی که ما بهشون میگیم لیمو عمانی یا لیمو عمانی صحبت کنم. این لیموهای خشک شده همون لیموهایی هستند که ما برای آبگیری و تهیه آب لیمو از اونها استفاده میکنیم. این لیموها رو خشک میکنن و برای دادن طعم ترشی به غذا از اون استفاده میکنند. در 2 نوع قهوه‌ای و سیاه در بازار موجوده. از نظر طعم و مزه فرقی با هم ندارند. فقط رنگ اونها متفاوته و روش خشک کردنشون. لیموهای سیاه برای خورشت قرمه سبزی که خود خورشت رنگ تیره‌ای داره مناسب تره. البته میتونیم از مدل قهوه‌ایش هم استفاده بکنیم. اما در هر حال چه قهوه‌ای و چه سیاه پوست این لیموها تلخی دارند و وقتی تلخی اونها گرفته بشن طعم خیلی بهتری به غذا میدن. خب حالا بریم یاد بگیریم که چجوری تلخی اونها رو بگیریم. اما قبلش اگر هنوز عضو کانال آشپز شو نشدید سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید و با حمایت هاتون به من انرژی بدید. خب بریم سر اصل مطلب. برای شروع ابتدا لیموها رو بشویید. چون وقتی این لیموها در حال خشک شدن هستند در معرض گرد و خاک و آلودگی های محیطی زیادی قرار دارند. بعد از شستن لیموها اونها رو داخل آب جوش به مدت 15 دقیقه بجوشونید. بعد آبش رو خالی بکنید، دوباره داخل آب جوش بندازید و بذارین داخل همون آب بمونه تا زمانی که بخوایم در غذا استفادهش بکنیم. اون موقع آبش رو خالی میکنیم، با چنگال روی اون رو سوراخ میکنیم و 1 ساعت پایانی پخت به غذا اضافهش میکنیم. با جوشوندن لیموها هم تلخی پوستشون گرفته میشه و هم لیموها زودتر پخته و نرم میشن. کافیه 1 بار این روش رو امتحان کنید تا متوجه تغییر طعم غذاهاتون بشید و حسابی از خوردن اونها لذت ببرید. ممنون از این که با من همراه بودید. منتظر لایک و کامنتاتون هستم. تا آموزش بعدی، بدرود.